به مدرسه انگلیسی وردلیف خوش آمدید. وردلیف و یا امداد جهانی خدمات بسیاری را به خانواده مهاجران ارائه می دهد. در اینجا برخی اطلاعات مربوط به دپارتمنت های مختلف ما آماده است. نخست، مدیریت پرونده خانواده که در مورد مزایای عمومی، مسکن، حمایت جامعه و سایر موارد کمک می کند. دوم، خدمات کودکان و جوانان که در ثبت نام در مدارس، کلاب های بعد از مدرسه و سایر برنامه های خردسال کمک می کند. سوم، خدمات حقوقی مهاجران که با مشوره های حقوقی، تعدیل وضعیت و سایر موارد کمک می کند. چهارم، خدمات داوطلبانه که در ارتباط با شرکای دوستی، مربیان و معلم خصوصی کمک می کند. پنجم، تیم خدمات استخدامی ما به مهاجرانی که مجاز به کار در ایالات متحده هستند با ارجاعات اولیه شغلی، یافتن شغل بهتر و توسعه شغلی طولانی مدت کمک می کند. ششم، تیم خدمات حمل و نقل ما با کمک حمل و نقل کوتاه مدت کمک می کند. دانش آموزان را از خانه به کلاس و از کلاس به خانه می برد و همچنین کلاس های جواز رانندگی را برای دانش آموزان ما فراهم می کنند. هفتم، تیم خدمات سلامتی روان ما هم جلسات مشاوره انفرادی و هم جلسات گروهی را ارائه می دهد. برای کسب اطلاعات بیشتر در مورد این خدمات لطفاً با شماره تلفن های ذکر شده در اینجا تماس بگیرید. همچنین می توانید کد QR را اینجا اسکن کرده و فرم درخواست اولیه را پر کنید تا اطلاعات بیشتری درخواست کنید. وردلیف همچنین یک مدرسه زبان انگلیسی بزرگسالان را اداره می کند که این دپارتمنت ما است. ما کلاس های زبان انگلیسی سطح بندی شده رایگان ارائه می دهیم تا شما را برای زندگی و کار آماده کنیم. ما همچنین کلاس های آمادگی شغلی مانند آمادگی تحصیل، کاوش شغلی، آمادگی خیاطی و نیروی کاری، مشاغل مراقبت های بهداشتی، مشاغل آموزش دوران کودکی، مهمانداری و یک کلاس کار آفرینی که به شما مدرک معتبر صنعتی می دهد ارائه می دهیم. ما همچنین دروس اختیاری را برای پشتیبانی از سفر زبانی شما در تلفظ، مهارت‌های دیجیتال برای کار و مدرسه، سواد مالی و آمادگی شهروندی ارائه می دهیم. در اینجا مثال از کلاس هایی که یک دانش آموز ممکن است بسته به سطح زبانش بگذراند آورده شده است. دانش آموز الف به تازگی به ایالات متحده نقل مکان کرده و در حال شروع یک کلاس زبان انگلیسی سطح مقدماتی است. دانش آموز الف ضمن شروع کلاس زبان می خواهد برای محیط کار نیز آمادگی بیشتری داشته باشد. بنابراین در یک کلاس آمادگی نیروی کاری مانند خیاطی برای کار شرکت می کند. پس از 1 تا 2 سال گذراندن کلاس های زبان انگلیسی، دانش آموز B آماده است تا به سطح بعدی کلاس های زبان انگلیسی ارتقا یابد. اکنون آنها می توانند در کلاس های اختیاری مانند مهارت های دیجیتال برای کار، تلفظ سواد مالی و آمادگی برای شهروندی نیز ثبت نام کنند. دانش آموز C در کلاس زبان انگلیسی سطح متوسط به بالا است. هنگامی که به کلاس های زبان انگلیسی سطح 4 رسید، می تواند دوره های آمادگی شغلی پیشرفته تری مانند کاوش شغلی، آمادگی تحصیلی و دوره های ویژه شغلی را انتخاب کنید که شما را برای مشاغل در صنایع زیر آماده می کند.
مراقبت‌های بهداشتی، آموزش دوران کودکی، مهمانداری و کارآفرینی. در این زمان می توانید با یک مربی موفقیت دانشجویی نیز ملاقات کنید تا یک برنامه دستیابی به موفقیت شغلی ایجاد کنید. هنگامی که دانش آموز به سطح 5 و 6 رسید، می تواند دوره‌هایی را برای دریافت گواهینامه برای مشاغل خاص مانند دریافت گواهینامه دستیار پرستاری معتبر پس از اتمام کلاس‌های مشاغل مراقبت‌های بهداشتی بگذراند. دانش آموز دی اکنون کلاس‌های امداد جهانی را به پایان رسانده است. تبریک میگوییم، اکنون آنها آماده گذراندن دوره‌های بیشتر در کالج یا دانشگاه محلی خود هستند. همزمان با شرکت شما در کلاس‌های زبان انگلیسی ما پیشرفت شما را به گرفتن یک آزمون پیشرفت هر 40 تا 60 ساعت کلاس اندازه‌گیری خواهیم کرد. ما برای اساس نتایج آزمون و توصیه معلم شما را به سطح بعدی ارتقا خواهیم داد. در اینجا اطلاعات خاصی در مورد کلاس‌های زبان انگلیسی ما ارائه شده است. از شما خواسته می شود یکی از 4 گزینه را انتخاب کنید. گزینه اول، کلاس آنلاین. صبح در زوم، 4 روز در هفته، دوشنبه، سه‌شنبه، چهارشنبه و پنجشنبه. 9 صبح تا 11 صبح. گزینه دو، کلاس آنلاین عصر در زوم، 4 روز در هفته، دوشنبه، سه‌شنبه، چهارشنبه و پنجشنبه. ساعت 11 صبح تا 1 بعد از ظهر. گزینه سوم، کلاس آنلاین عصر در زوم، 2 روز در هفته، سه‌شنبه و پنجشنبه، از ساعت 6 تا 9 بعد از ظهر. یا گزینه چهارم، کلاس حضوری. کلاس حضوری از طرف صبح، 2 روز در هفته، دوشنبه و چهارشنبه، یا هم سه‌شنبه و پنجشنبه، ساعت 9 صبح تا 12 بعد از ظهر. ما کلاس های حضوری عصری ارائه نمی دهیم. لطفاً قبل از رفتن امروز آمادن انتخاب خود باشید. بعد از شرکت در زمان تعیین سطح زبان انگلیسی امروز، شما را بر اساس سطح زبان انگلیسی تان در یک کلاس زبان انگلیسی قرار خواهیم داد. لطفاً توجه داشته باشید که این کار کمی زمان می برد. ممکن است لازم باشد تا 1 ماه صبر کنید تا برای شروع کلاس با شما تماس بگیریم. بخصوص اگر لیست انتظار طولانی برای کلاس شما وجود داشته باشد. وقتی کلاس مناسب شما را پیدا کردیم، یک معلم انگلیسی پیامک حاوی اطلاعات کلاس خاص شما برای شما ارسال خواهد کرد. لطفاً فوراً به معلم خود پاسخ دهید. اگر پس از چند روز پاسخ دریافت نکنیم، شما را از لیست کلاس ها حذف خواهیم کرد. وقتی معلمانتان با شما تماس میگیرد، اطلاعات مهم کلاس را برای شما ارسال می کند. اگر کلاس حضوری را انتخاب کرده اید، معلم تاریخ، زمان و آدرس کلاس را برای شما پیامک می کند. اگر کلاس آنلاین را انتخاب کرده اید، معلمانتان لینک زوم را که حاوی روزها و ساعت کلاس انگلیسی شما است برای شما پیامک می کند. اگر مشکلی وجود دارد یا نمی توانید به کلاس بیایید، لطفاً فوراً به معلم خود اطلاع دهید. سر وقت حاضر شوید. بهتر است زود برسید تا دیر. طوری برنامه ریزی کنید که 5 دقیقه قبل از شروع کلاس به کلاس بیایید. برای مثال، اگر کلاس شما ساعت 9 صبح شروع می شود، ساعت 8:55 صبح به کلاس بیایید. ساعت 9:05 دیر محسوب می شود. اگر 3 بار دیر به کلاس برسید، معادل به 1 غایب است. این سیاست حضوری و غایب ما است. شما فقط می توانید 6 بار در هر ترم در کلاس غایب کنید.
از آگوست تا دسامبر یک ترم و از جنوری تا جون یک ترم محسوب می شود. اگر در هر ترم بیش از 6 کلاس غایب کنید به طور خودکار از کلاس خود حذف خواهید شد. اگر آماده شروع مجدد هستید می توانید ماه بعدی به کلاس برگردید. می توانید به معلم خود اطلاع دهید که چه زمان آماده بازگشت هستید. در اینجا چند دلیل خوب برای غایب از کلاس آورده شده است. به عنوان مثال، اگر بیمار بودید یا کاری عاجل داشتید یا قرار ملاقات مهمی دارید که قابل تغییر نیست، مانند مصاحبه شغلی یا قرار ملاقات پزشک یا دکتر، لطفاً اگر نمی توانید به کلاس بیایید به معلم خود اطلاع دهید. دلایل قابل قبولی برای غایب از کلاس وجود ندارد. به عنوان مثال، اگر احساس خستگی کردید یا مجبور شدید به فروشگاه مواد غذایی بروید، یا اگر می‌خواستید برای خانواده تان آشپزی کنید یا بازی جام جهانی را تماشا کنید، لطفاً برای این فعالیت‌ها خارج از کلاس برنامه‌ریزی کنید. کلاس‌های مختلف از منابع آموزشی متفاوت استفاده می‌کنند. منابع آموزشی خود را در چند هفته اول کلاس دریافت خواهید کرد. برخی از کلاس‌ها از کتاب درسی استفاده می‌کنند. برخی دیگر از برنامه آنلاین استفاده می‌کنند. معلم شما هنگام شروع کلاس اطلاعات بیشتری در اختیار شما قرار خواهد داد. همه دانش آموزان باید برنامه سیسا را برای کلاس دانلود کنید. معلم شما از طریق این برنامه پیام‌ها، اطلاعیه‌های مهم کلاس و کارخانگی را برای شما ارسال می کند. پس از قرار گرفتن در کلاس، معلم شما را به کلاس خود اضافه می کند. می توانید از سیسا برای ارسال پیام به معلم خود استفاده کنید. قبل از رفتن شما امروز اطلاعاتی در مورد سیسا به شما خواهیم داد. اگر کلاس آنلاین زبان انگلیسی را انتخاب می کنید، بخش بعدی برای شما مهم است. اگر کلاس آنلاین را انتخاب می کنید، برای استفاده از کلاس آنلاین به دستگاه مانند لپتاپ یا آیپد نیاز دارید. لطفاً از تلفن خود برای پیوستن به کلاس زوم استفاده نکنید. همچنین برای عملکرد صحیح زوم به اتصال اینترنت قوی نیاز دارید. اگر دستگاه یا اینترنت قوی برای کلاس زوم ندارید، می توانید یک دستگاه وردلیف مانند کرومبوکس، آیپد، هاتسپاتس را برای کلاس قرض بگیرید. ما فقط می توانیم پس از مشاهده حضور مداوم شما در کلاس دستگاهی را به شما قرض دهیم. ابتدا کلاس زوم را روی تلفن خود شروع کنید. سپس به معلم خود اطلاع دهید که باید یک دستگاه برای کلاس قرض بگیرید و آنها به شما در تنظیم قرار ملاقات کمک خواهد کرد. اگر از شرکت در کلاس منصرف شوید، باید دستگاه را در ظرف 7 روز به دفتر وردلیف برگردانید. کلاس شما در زوم تشکیل می شود. زوم را در تلفن یا گوشی و یا هم کامپیوتر خود دانلود کنید و اطلاعات حاصل کنید که صدا و تصویر خوب است. معلم شما از طریق وبسایت لینک کلاس زوم را برایتان میفرستند. می توانید با باز کردن لینک یا وارد کردن شناسایی جلسه وارد کلاس شوید. کجا باید در کلاس زوم شرکت کنید؟ یک اتاق آرام و بدون سر و صدا. پس زمینه پیدا کنید. بهتر است از روی میز یا صندلی در کلاس شرکت کنید. حتی اگر بیمار هستید، از روی تخت خود به کلاس زوم نپیوندید. ویدیوی خود را در تمام طول کلاس روشن نگه دارید تا معلم بتواند مشارکت شما را ببیند. ویدیوی خود را خاموش نکنید مگر در مورد اضطراری. برای کلاس لباس مناسب بپوشید. گویا که حضوری به کلاس می روید. لطفاً به لباس خواب
یا لباس نامناسب به کلاس نیایید. میکروفون خود را در طول کلاس زوم خاموش نگه دارید. خط قرمز روی میکروفون شما به معنای خاموش بودن آن است. اگر میکروفون شما روشن باشد می توانید تمام صداهای اطراف شما را از جمله تلویزیون، کودکان و حتی صدای پنکه را بشنویم. این صداها حواس معلم و سایر دانش آموزان را پرت می کند. اگر صحبت نمی کنید لطفاً میکروفون خود را خاموش کنید. از شما بابت گوش دادن به جلسه توجهی امروز متشکرم. در اینجا چند یادآوری نهایی برای همه دانش آموزان وجود دارد. اول، همه دانش آموزان باید قبل از شروع کلاس برنامه سیسا را دانلود کنند. دوم، منتظر یک پیام متنی یا واتساپ از معلم خود در ماه آینده باشید. آماده پاسخ به معلم خود باشید. سوم، به موقع در کلاس های خود شرکت کنید. چهارم، لباس مناسب برای کلاس بپوشید. پنجم، اگر دانشجوی آنلاین هستید، باید برنامه زوم را دانلود کنید و قبل از شروع کلاس صدا و تصویر خود را بررسی کنید تا مطمئن شوید که کار می کند. اگر در مورد کلاس ها سوالی دارید یا آدرس یا شماره تلفن خود را تغییر داده اید، لطفاً با ما تماس بگیرید. اگر در ارورا زندگی می کنید، می توانید با وندی مالونی تماس بگیرید. اگر در دوپیج زندگی می کنید، می توانید با فریدا هینوجوسا تماس بگیرید. اگر در شیکاگو و یا کوک کاونی زندگی می کنید، می توانید با سارا اسکازور تماس بگیرید. مهم است که آدرس و شماره تلفنی صحیح شما را داشته باشیم تا در صورت نیاز به ارسال مطالب یا اطلاعات مهم به شما بتوانیم آنها را در اختیارتان قرار دهیم. مشتاق دیدار شما در کلاس هستیم.